چو بشنوی سخن اهل دل مگو که خطاست. سخن شناس نیی جان من، خطا اینجاست. سرم به دنیی و عقبی فرو نمی آید، تبارک الله از این فتنه ها که در سر ماست. در اندرون من خسته دل ندانم چیست، که من خموشم و او در فغان و در غوغاست. دلم ز پرده برون شد کجای ای مطرب، دلم ز پرده برون شد کجایی ای مطرب. بنال هان که از این پرده کار ما به نواست. مرا به کار جهان هرگز التفات نبود، رخ تو در نظر من چنین خوشش آراست. نخفتم ز خیالی که می پزد دل من، خمار صد شبه دارم شرابخانه کجاست. چنین که صومعه آلوده شد ز خون دلم، گرم به باده بشویید حق به دست شماست. از آن به دیر مغانم عزیز می دارند، که رفت عمر و هنوزم دماغ پر ز هواست. ندای عشق تو دیشب در اندرون دادند، ندای عشق تو دیشب در اندرون دادند. فضای سینه حافظ هنوز پر ز صداست. ای از تو چراغ دید روشن، ای در تو صفای باشن. تو جلوه مهر عالم افروز، آن شمع خموش درگهت من، آن شمع خموش درگهت من. ای چشم و چراغ آشنایی، ای مظهر قدرت خدایی. چون ماه نهفته بر پس ابر، رخسار به ما نمی نمایی، رخسار به ما نمی نمایی.
تو صبح بهار شادی انگیز، من همچو غروب سرد پاییز، من جام تو هیز شور مستی، تو ساغری از نشاط لبریز. هر جا که گلی به خنده بشکفت، با من سخن از رخ تو میگفت، چون چشم ستاره تا سرگاه، با یاد تو چشم من نمیخفت، با یاد تو چشم من نمیخفت، با یاد تو چشم من نمیخفت. ای از تو چراغ دین روشن، ای در تو صفای باغ و گلشن، تو جلوه مهر عالم افروز، آن شمع خموش درگهت من، آن شمع خموش درگهت من. سخن از گسستن از قیود و تعلقات جهان مادی و ترک قالب‌های اندوه و ماتم و ناامیدی است که وای آن زنده که با مرده نشست، مرده گشت و زندگی از وی بجست. آنگاه که حجاب خاکی تن در دریای جان مزمحل شود، خصلت‌های مریمی در ما زنده می شود و هر لحظه از درون ما عیسایی سر بر می آورد که به گفته حافظ فیض روح القدس ار باز مدد فرماید، دیگران هم بکنند آنچه مسیحا می کرد. پس آنگاه در ما پیامبران تولد می‌یابند و خود راهبر خویش خواهیم بود و سرخوش از این خیزش و رستاخیز جان نغمه سر خواهیم داد که چو آفتاب می از مشرق پیاله برآید، ز باغ عارض ساقی هزار لاله برآید.
بله، آزادگی در رهایی از قفس ماتمزای تن و نفس است. و آنان که در آرزوی آزادی‌اند باید نخست خود را به جوهر آزادگی که حکومت بر نفس است بیارایند. در غیر این صورت حتی اگر به آزادی دست یابند، زود باشد که به دست گردباد خواسته های نفس برباد روند. و آنان که نکهت آزادگی را استشمام کردند، حتی نفسی از مبارزه و چالش برای رهیدن از زندان نفس نمی ایستند و چون بدان دست یابند، شاهد آزادی را نیز در آغوش خواهند کشید. مرغ کو اندر قفس زندانی است، می نجوید رستن از نادانی است. همدلان، در این لحظه مرغ اندیشه مولانا بر چمن حافظم می نشیند و با نغمه های خوشش داستان طوطی و بازرگان در فضای صحرای ذهنم طنین می افکند. به روایت مثنوی شریف، بازرگانی که عزم سفر هندوستان داشت، از همه افراد خانواده و از جمله طوطی زیبایی که در قفس نشانده بود سؤال می کند که از هند چه ارمغانی را طلب می کنند. هر کدام مطلوب خود را بیان می کند، اما طوطی تنها به ارسال پیامی بسنده می کند و از وی می خواهد که حکایت غم و آزردگی در بند بودنش را به جمع طوطیان آزاد هند برساند و از آنان برای آزادی وی چاره‌جویی کند. طوطی آنگاه به شرح فراق و اشتیاق به پرواز در فضای آزادی و پیوستن به جمع طوطیان پرداخته و گفت: می شاید که من در اشتیاق جان دهم اینجا بمیرم در فراق. این روا باشد که من در بند سخت، گه شما بر سبزه گاهی بر درخت. این چنین باشد وفای دوستان، من در این حبس و شما در گلستان. یاد آرید ای مهان زین مرغزار، یک صبوحی در میان مرغزار. یاد یاران یار را میمون بود، خاصه کان لیلی و این مجنون بود. ای حریفان بت موزون خود، من قدح ها می خورم پرخون خود. یک قدح می نوش کن بر یاد من، گر نمی خواهی که بدهی داد من.
یا به یاد این فتاده خاک بیست، چون که خوردی جرعه‌ای بر خاک ریز. یاران در این قفس تنهایی و اسارت، قدح‌های خون دل را به کام می‌کشم و نغمه‌های شادی آفرین گلستانم در آمیزشی با بازتاب نوایم با دیوارهای سخت و کسالت آور قفس تنها فریاد غم را به گوش‌ها می‌رساند. در باغ آزادی از من یاد کنید و به یاد من باده شادی بنوشید و قطره از آن نیز بر خاک افشانید و بدینسان مجنون جمال لیلی خویش را شادمان سازید. خاطر که از این باشد یک نکته از این منی یک نکته از این منی گفتیم امین باشد گفتیم امین باشد از لعل تو گریابم از لعل تو گریابم انگشتری زنان صدمم که سلیمانم در زیر نگین
باشد. جام می خون دل هر یک کسی داده، جام می خون دل هر یک کسی داده، در دایره قسمت اوضاع چنین باشد، اوضاع چنین باشد. در کار گلاب و گل، در کار گلاب و گل حکم ازلی این بود که شاید بازاری گل پرده‌نشین باشد، که شاید بازاری گل پرده‌نشین باشد. رسم دیرینه باده نوشیدن به یاد کسی که در خور تعظیم یا مورد محبت و عشق است در آثار بسیاری از بزرگان ادب و عرفان ایران بازتاب یافته است. آنان سعی کردند از این گونه مفاهیم زمینی برای رساندن منظور معنویشان استفاده کنند. در شاهنامه فردوسی که پل ارتباط فرهنگ ایران کهن و ایران بعد از اسلام است، از این مقوله زیاد دیده می شود. به عنوان مثال در داستان رستم و اسفندیار، آنجا که اسفندیار برای دستگیری رستم به زابلستان می رود، مجلسی می آرایند و رستم که در تلاش رفع کدورت و اجتناب از درگیری است به یاد شاه باده می نوشد. بیاورد پس جام می گسار، که بگذشته بر وی بسی روزگار. به یاد شهنشاه رستم بخورد، برآورد از آن چشمه زرد گرد. آری جامی زرین لبریز از شرابی زرد، چون آب زر بر کف رستم نهادند و رستم گفت به یزدان سوگند که این از پاکی، دوستی و مهر من بر تو حکایت دارد. و آن جام را در حضور اسفندیار در کشید و اسفندیار نیز بر آن آیین باده نوشید. سعدی نیز می‌فرماید غم و شادی بر عارف چه تفاوت دارد؟ غم و شادی بر عارف چه تفاوت دارد؟ ساقیا باده بده شادی آن کین غم از اوست. و حافظ می‌فرماید رطل گرانم دهی مرید خرابات، شادی شیخی که خانقاه ندارد.
باده نوشیدن در آیین عیاران و جوانمردان نیز وفای به عهد و دوستی و تجدید میثاق بوده است. داستان سمک عیار نمونه از این باور است. من و تو بسته ایم عهد مدام، باده نوشیده ایم از یک جام. باده ای سال خورده طرز فلک، و از لطافت به سان جام ملک. نزد آن کش نصیبی از ادب است، حرمت می قوی تر از نسب است. حرمت می قوی تر از نسب است. جرعه بر خاک ریختن نیز رسمی دیرینه و دیرپاست که میان اقوام مختلفی از جمله ایرانیان مرسوم و متداول بوده است و این عمل به یاد دوستی مهربان انجام می گرفته. شاهد مثال این ادعا بعضی اشعار منوچهری، خاقانی، حافظ و مولوی است. مثلا حافظ در شروع یک غزل می فرماید: اگر شراب خوری جرعه‌ای فشان بر خاک، از آن گناه که نفعی رسد به غیر چه باک. اگر شراب خوری جرعه‌ای فشان بر خاک، از آن گناه که نفعی رسد به غیر چه باک. به پایت سر نهادم تا سر و سامان من باشی، به راحت جان فدا کردم مگر جانان من باشی. به پایت سر نهادم تا سر و سامان من باشی، به راحت جان فدا کردم مگر جانان من باشی. به سوز من نمی سازی که با من هم نوا گردی، ز دردم
دردم نیستی آقا تا درمان من باشی. به دریای محبت پا نهادم بر سر هستی بدین سودا که دریای من و طوفان من باشی. به دریای محبت پا نهادم بر سر هستی بدین سودا که دریای من و طوفان من باشی. در این وادی که با من سایه من سرگران دارد، در این وادی که با من سایه من سرگران دارد، چه سازم تا دلیل روح سرگردان من باشی، چه سازم تا دلیل روح سرگردان من باشی. به دریای محبت پا نهادم بر سر هستی بدین سودا که دریای من و طوفان من باشی. به دریای محبت پا نهادم بر سر هستی بدین سودا که دریای من و طوفان من باشی. پایت سر نهادم تا سر و سامان من باشی. به راهت جان فدا کردم مگر جانان من باشی. به پایت سر نهادم تا سر و سامان من باشی.
کردم مگر جانان من باشی. یکی از ویژگی‌های حکایت‌های مثنوی شریف این است که وقتی مولانا بحثی را آغاز می‌کند به یمن اندیشه والایش آن را چون نهالی می‌رویاند و به مناسبت بدان شاخ و برگ می‌دهد و به آنها میوه‌های خشکبار به بار می‌نشاند و در میان داستان ناگهان گم می شود و حالتهای خود را بیان می کند. داستان طوطی و بازرگان نیز از این مقوله جدا نیست. بعد از اینکه طوطی از درد فراق می نالد، مولانا رشته کلام را از او می رباید و از حالتهای خود می گوید. تو گویی شکوه های طوطی جلوه های دلتنگی جان والای اوست. او از عهد و میثاق ازلی یاد می کند و از دیرپایی وعده های شکرین وصل شکوه سر می دهد که ای عجب آن عهد آن سوگند کو، وعده های آن لب چون قند کو. گر فراق بنده از بد بندگیست، چون تو با بد کنی پس فرق چیست. آنگاه از وفا و جفای معبود میگوید که معبود من، بر قهر و بر مهر تو عاشقم و شگفتا که مرا با این دو ضد چه انس و الفتی است. عاشقم بر قهر و بر لطفش به جد، بوالعجب من عاشق این هر دو ضد. محبوب من سوگند میخورم که خارستان تو بوستان من است و ناله های درد شوق اشتیاق دیدار تو نوای شادی من. اگر بلبلان در وصال گل گلبرگی را به منقار میکشند، من به همبری با خار تو سرمستم، زیرا نه بلبلم که نهنگ آتش خارم. این چه بلبل این نهنگ آتشی است، جمله ناخوش‌ها ز عشق او خوشی است. آری آزار و رنج و نامرادی دلخواه معشوق است و کامروایی و آرامش مطلوب عاشق. و چون عاشق از سر اراده و خواهش خود برخیزد و میل او در خواهش معشوق فنا شود و معشوق را بدین وسیله کامرواتر بیند، چنان است که بر مراد خویش بیشتر رسیده است. و آنچه برای دیگران سبب درد و رنجوری و شکوه و شکایت است، در این حالت برای عاشق مایه خوشی و لذت است که مرا به هر چه کنی دل نخواهی آزردن، که هر چه دوست پسندد به جای دوست رواست. و این قصه ادامه دارد. پیوسته باغ دلتان خرم و غنچه لبتان شکفته باد.
روز وصل دوستداران یاد باد یاد باد یاد باد آن روز باران یاد باد یاد باد کانم از تلخی من چون زهر گشت کانم از تلخی من چون زهر گشت بانگ نوش شاد خوران یاد باد یاد باد گرچه یاران فارغند از یاد من گرچه یاران فارغند از یاد من از من ایشان یاد باد گرچه یاران فارغند از یاد من از من ایشان یاران یاد باد مبتلا گشتم مبتلا گشتم در این بند و بلا کوشش آه گذاران یاد باد یاد باد مبتلا گشتم مبتلا گشتم مبتلا گشتم در این بند و بلا کوشش آه گذاران یاد باد یاد باد گرچه صد رو دست از چشمم بران گرچه